امروز نیک یعنی تأسیس یابی ارتش ملی تاجیکستان را به سرباز مستعفی پدرم بهادر و دادر او عمکم بهروز از صمیم دل تبریک و خجستباد میگویم و شادم که با مهر آنها، سخن آنها، با عمل آنها مهر ملت، مهر وطن، مهر مردم در دل من جایگزین گردید و هنوز هم تاجیکستان را با سبب مهر و محبت آنها دوست می دارم و برایش دلم می سوزد و همین شعر با نام کوه بلندی وطن ارمغان هر دوی ایشان مخصوصا پدرم است که امروزها هنوز هم سرباز است. تو همان کوه سترگی به خدا، صاحبی قلبی بزرگی به خدا، تو همان کوه بلندی وطنی، تو همان روحی بلندی وطنی، تو همان تاجیک سرسخت و صبور، تو همان تاجیک ناترس و جسور، تو همانی که وطن میگویی از غم خلق سخن میگویی، تو به من فر و شکوه آوردی، مهر ملت به دلم پروردی، تو همانی که زی تو هست شدم، قسمتم بود قلم دست شدم، تو همانا با وطن سربازی، من پی شعر و غزل پردازی، تو کمان در کف من یک خامه، حرب و ضرب است و ز من شهنامه، تو همان کوه بزرگی به خدا، صاحب قلبی بزرگی به خدا، تو همان کوه بلندی وطنی.